By the name of God, hello everyone and welcome to our third video from Connect to Unit 1. خب سلام به همه و خوش آمدید به ویدیو سوم ما از کتاب کانکت دو یونت 1. Our today's lesson is about talents. خب درس امروز ما lesson 3 درس سوم talents یعنی چی؟ استعدادها. Exercise 1 exercise اول vocabulary یعنی چی؟ ذخیره لغات. What are the students' talents? استعدادهای شاگردها چی هستن؟ Write the sentences below the correct people. جملات را زیر افراد مناسب یا درست بنویسین. Then listen and practice. سپس گوش کنید و تمرین کنید. خب اول من لغات معنا میکنم، بعد بخش پایین زیر افراد مناسب مینویسیم. Artistic یعنی چی؟ هنرمند. Athletic ورزشکار. Friendly صمیمی. Funny جالب. Musical موسیقیدان یا هنرمند. Smart هم باهوش میشه. Number 1 شماره اول He can tell jokes. He's funny. اون میتونه که جوک بگه. خب چی هسته؟ funny هسته، جالب هسته. Number 2 She can make friends easily. میتونه راحت دوست پیدا کنه. پس چی هسته؟ She's friendly. او صمیمی هسته. Number 3 He can speak 3 languages. 3 تا زبان میتونه حرف بزنه. پس چی هسته؟ He's smart. باهوش هسته. Number 4 شماره 4 She can play a lot of sports. میتونه یه عالم از ورزش ها رو بازی کنه. پس چی هسته؟ She's athletic. ورزشکار هسته. Number 5 He can play a lot of instruments. He can play a lot of instruments. میتونه که یک عالم از آله های موسیقی رو بنوازه. پس چی هسته؟ He's musical. موسیقیدان هسته یا هنرمند هست. She can draw great pictures. میتونه تصویرهای عالی رسم کنه. پس چیه؟ She is artistic. هنرمند هسته. Exercise 2 exercise دوم listening. این بخش listening داره. listening اول گوش میدین، کار میکنید، بعد از روی ویدیو من چک میکنید. Part A بخش A What do you think the students can do? به نظر شما شاگردان میتونید چه کار انجام بده؟ Listen and check the correct activities. گوش بدین و تیک بزنید فعالیت درسته یا فعالیت های درسته. Number 1 شماره اول Silvio. He can play basketball. Number 2 Beth. She can play the guitar. Number 3 Tony. He can speak a lot of languages. Number 4 Lena. She can draw. Part B بخش B Look at your answers to part A. نگاه کنید به جوابات خود در بخش A. Write the word that describes each student. لغت رو بنویسید که هر شاگرد توصیف میکنه. Number 1 is written. شماره اول نوشته هسته. Athletic. Number 2 musical. Number 3 smart. Number 4 artistic. Let's go to the next page. بریم صفحه بعد. Exercise 3 exercise 7 language focus. In this part we have be good at. خب در این بخش گرامر کوتاهی داریم. be good at. خود be good at یعنی چی؟ خوب بودن در چیزی. shows someone's ability. shows someone's ability توانایی یک نفری نشان میده. و در قسمت جای بی میتونیم که چی استفاده کنیم؟ am و is و are استفاده کنیم. به عنوان مثال she's good at teaching. she's good at teaching او زن در تدریس خوب هستن. یا میتونیم بگیم که they're good at soccer. they're good at soccer آنها در فوتبال خوب هستن. و اگر بخوایم منفی کنیم میگیم they're not good at soccer or she's not good at teaching. خیلی ساده. بعد از to be verb خود not اضافه میکنیم. در این قسمت چند جمله آورده. You're good at soccer. شما در فوتبال خوب هستین. He's pretty good at soccer. نسبتاً خوبه در فوتبال. Tommy's not good at soccer. تومی در فوتبال خوب نیست. این منفیش هسته. و در این بخش هم 3 تا لغت داریم. good at یعنی خوب بودن در چیزی. Pretty good at نسبتاً خوب بودن در چیزی. Not good at یعنی خوب نبودن در چیزی یا کاری.
بعد این قسمتم تامیز خلاصه چی هسته؟ تامیز. اوکی. پارت A بخش A. Who's good at soccer؟ کی در فوتبال خوب هسته؟ Listen and practice. گوش کنید و تمرین کنید. Hey Claudia, you're good at soccer. Hey Claudia, تو در فوتبال خوب هستی. You're really athletic. تو واقعا ورزشکار هستی. Thanks. تشکر. Who's that؟ او کی هسته؟ That's Zach. او زک هسته. He's pretty good at soccer. او نسبتا در فوتبال خوبه. Yeah. Oh no. Who's that؟ اوه نه. او کی هسته؟ That's Tommy. او تومی هسته. He's not good at soccer. او در فوتبال خوب نیسته. No. نه. But he can play a lot of instruments. اما او میتونه یک عالم از وسایل موسیقی رو بنوازه. He's very musical. او واقعا موسیقی دان هسته یا هنرمند هسته. Part B بخش B. What are you good at؟ شما در چی خوب هستین؟ Write sentences. Use the words below or your own ideas. میگه بنویسید جملاتی بنویسید و از لغت‌های پایین استفاده کنید یا از نظریه خودتان. Subjects مضامین میتونه مثلا مضامین English, History, Math, Science, Art این مضامین باشه. Sports ورزش ها والیبال، ساکر، تنیس، بسکتبال. خب در این بخش به عنوان مثال یکی کار کرده good at. I'm good at English. I'm good at English. ما در انگلیسی خوب هستم. Number 1 اینجا باید مثلا شما در یک چیزی خوب هستین بنویسید. Good at. I'm good at math. I'm good at science. Pretty good at در کار یا چیزی که نسبتا خوب هستین. مثلا I'm pretty good at volleyball. Not good at در کدام کار خوب نیستن. I'm not good at basketball. Part C بخش C. What are different students in your class good at؟ شاگردای مختلفی در صنف شما در چه چیزهای خوب هستن؟ Tell your classmates. به هم صنف خود بگین. به عنوان مثال اینجا آورده Heather's good at volleyball. Heather در والیبال خوب هستن. مثلا شما میتونید بگین که Zahra's good at speaking or Fatima's good at cooking. Exercise 4. exercise 4 pronunciation بخش تلفظ هسته. stress. خب listen, notice the stress in the sentences, then listen again and practice. میگه که ملاحظه کنید همین استرس در جملات و سپس گوش کنید دوباره و تمرین کنید. خب در قسمت پایین امور هم میبینید در هر جمله یک دو تا لغت در بولد کرده و اینا یعنی چی؟ یعنی در این قسمت ها استرس بیشتر وارد میکنیم. شما باید لسنینگش گوش کنید و دوباره از روش تمرین کنید. خب من اینا رو برشون میخونم. I'm good at drawing. I'm good at drawing. ما در رسم کشیدن خوب هستم. I'm artistic. ما هنرمند هستم. I'm good at sports. ما در ورزش ها خوب هستم. I'm athletic. ما ورزشکار هستم. He's good at the guitar. در گیتار خوب هستم. He's musical. موسیقی دان هستم. و در قسمت های منفی اما رقمی که میبینید بیشتر استرس روی not کلمه not اضافه کرده. چون نو منفی هستم. I'm not good at drawing. من در رسم کشیدن خوب نیستم. I'm not artistic. I'm not good at sports. من در ورزش ها خوب نیستم. I'm not athletic. من ورزشکار نیستم. He's not good at the guitar. در گیتار خوب نیستم. He's not musical. او موسیقی دان نیست. So guys, generally it was about our today's lesson. I hope that all of you understood and learned them and practice them. خب کلا دوباره درس امروز ما بود. امیدوارم همگی شما فهمیده باشین و دوباره اینا رو تمرین کنید پیش خودتون، مخصوصا بخش پرونانسیشن. ادامه درس ما ویدیوی بعدی. Goodbye, have a good time.